سلام دوستان مهربانی من، خداوند نگهبان تو باشه. الحمدلله امروز ما در ناحیه یاوان در شهر یاوان هستیم. از پای خدمت ابوبکر و مونس جان انشاءالله این واردیم شو ساخ سلامت بابا و کلانشون دیدن خش توراشون در مکتبشون خشور پیشواز میگرفتن انشاءالله دعا باشه در حقشون پروردگارم خیلی چمپیون جهانشون کنه. باز ما در اینجا گشته ایستادیم کار صلاح باشه در مکه و مدینه. الحمدلله کدمیت که مقصد در شرکت ما نویس کرده انشاءالله انتظار باش میروه. کدمیت که نره نویسیم میتونه که گراجدن باشه که گراجدنی رسید که فدراسیه نموتونه نویسه انشاءالله رقم در اکران میمونه در حق ما هم دعا باشه انشاءالله کار صلاح بینه که همونجا از پیش قبر پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلام چی دعایی که نسبت ما کرد و سلام ما را رسون انشاءالله به حضرت محمد صلی الله علیه و سلام. دعاگو باشه دوستان خدا دنیا کرای چی نمینم بره هیچ نخط عقل حج فرضی دورتون میرسه حج عمره هم بکنید بیه انشاءالله. این خوب از خانه خدا جای سیرگشت صحابه ها و از جای سیرگشت محمد صلی الله علیه و سلم پیغمبر خدا. دعاگو باشه در ما انشاءالله. ویدیو را تماشا کنید. بابا جان 88 از مسجد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نو از روضه مبارک آمدیم در حق دعا گوییم که خداوند برات باز هم یک زن صالحه را نصیب بگردانه و برات فرزندهای صالح و سالمه را نصیب بگردانه. خداوند موفقت بگردانه همینجا زیارت بیایی.